هستم. امروز اومدیم آقا با یه ویدیوی گاد و خفن. آقا داخل این ویدیو قراره که یه سنس خفن به شما معرفی کنم مخصوص گوشی شیائمی. آقا اصلا به این گوشی، این سنس مخصوص گوشی شیائمی، همه مدلاش، ردمی، پوکو، همه مدلاش. اصلا آقا برید این سنس رو امتحان کنید، برید بته درو کنید نمیاره. آقا قبل از اینکه این سنس رو به شما معرفی کنم، لایک، کامنت، ساب یادتون نره و آقا بریم سراغ این ویدیو. گوش کن سنس داخل ویدیو میاد، جلو عقب نکن و بریم سراغ این ویدیو. Let's go. خب آقا مثل همیشه اومدم ترینینگ و این سنس خفن رو امتحان کنم. بچه این سنس دوباره میگم مخصوص گوشی شیائمیه و برای همه مدل است، یعنی فقط برای ردمی نیست. الان گوشی من ردمی 12، برای پوکو هست، برای ردمی هست، هر پوکویی، یا مثلا پوکو F6 پرو، پوکو X3، هر پوکویی، هر ردمی. کلا این گوشی مخصوص شیائمی دیگه. حالا اگه بخواید مثلا برای سامسونگ اینو امتحان کنید، مثل الان هد نمیخوره. خب مثل الان هد نمیخوره به زور، یعنی با کمپارگی شاید هد بخوره. میگم آقا هر سنس مخصوص هر موبایله. بعضی از سنس هم هستن که برای همه موبایلان، که اونا بعضیاشون پولیه، بعضیاشون هم که رایگانه. من رایگانشو گذاشتم موقعی که آپدیت جدید اومد، من همشون رایگانو گذاشتم. و آقا اول میخوام با UMP امتحان کنم که میبینید اصلا حاجی خیلی خفنه. اصلا ناموسا نگاه کنید ببینم وان میشه. حاجی وان بشه امید میارم به این سنس. من میگم وایسا بذار من میگم میشه. حاجی شرط میبندم که میشه. بابا به ناموسن حاجی این ویدیو باید دیگه تا آخر تماشا کنید دیگه. سنس آوردن واسهتون هلو منطقیه دوستان. این یه ذره میس بده. حاجی من چرا گوشیم جدیدن به زور حرکت میکنه؟ حاجی بعضی موقع اصلا گوشیم حرکت نمیکنه. نگاه بعضی موقع اصلا حرکت نمیکنه، نمیدونم چرا. وسط گیم موقع بودم به زور آقا حرکت. خلاص آقا از بس خارج نشیم. این حرکت نمیکنه گوشیم، صفحش یه ذره رو مخه. آقا اصلا نگاه کنید، هدو ناموسا نگاه کنید. آقا جدی بهتر از این سنس به نظرم نیست. خب وودش هم که میبینید داریم امتحان میکنیم. وودش هم آقا من میگم این وودش هد میخوره و دیگه خلاصه خودتون امتحان کنید دیگه. فعلا یکی چند تا وست خورد، 2 تا وست خورد، 2 تا هم هد. اوکی میس آقا میس منطقیه میس بده. خب میس رو میگم 3 تا هد، 4 تا هد، 2 تا وست، 5 تا هد، 2 تا وست، 5 تا 3 تا وست. بعد آقا اصلا ناموسا نگاه کنید حاجی خیلی خفنه این سنس. اصلا این سنس خداست حاجی، این سنس خداست ناموسن. آقا این از این بذاریم یه AK هم امتحان کنیم، بعدش دیگه ببینیم خدا تا کجا ما رو پیش میبره دیگه. آها حاجی MP40 و MP5 امتحان کرد، اشکال نداره حاجی. بذار این تموم بشه، این یعنی با اسکار رو AK امتحان کنم که بعدش بریم سراغ اون دوتاگان SMG. خب آقا اصلا که حاجی من یه ذره لگ دارم، نمیدونم لگش برای شما میاد یا نه. سرم این نمیتونم زیاد موومنت بدم، باید همینجوری بمونم، گان عوض کنم، همینجوری تیر بزنم دیگه. چون لگ دارم کلا سنس از بین میره. نظر شما هم در مورد سنس اصلا عوض میشه و ویدیو رد میکنید. این از این دوتا گان دیدیم که هدم خورد، فول هد. خب آقا الان بریم UMP که امتحان کردیم، بریم MP5 و MP40. آقا این دوتا دیگه هد بخوره دیگه 100% با همه گانای SMG این دیگه هد میخوره. خب با همه گانا مید که بابا وانم میشه. اصلا گان سنسی رو دیدین که با SMG بتونین وان بزنید حاجی ناموسن. یه نگاه کنید 2 تا هد حاجی. یه بار دیگه بذار وان بزنم. بابا به حاجی به وان داره میشه، میبینید حاجی این سنس خداست. این سنس
بیشتر هم برای بتله هم برای کاستومه، چون هم SMGش خوبه هم گانه دورزنش خوبه. خب یعنی شما فقط نمیتونید اینو برای بتل استفاده کنید، برای کاستوما مولتی پلیر که نه، برای مثلا CS و کلا خلاصه آقا میتونید سنس رو امتحان کنید و ازش لذت رو ببرید. آقا من میبینید که وست میخوره چون دارم حرف میزنم، نمیتونم هم حرف بزنم هم بازی کنم. یه چند ثانیه حرف نمیزنم، سنس رو واسهتون امتحان میکنم و عشق کنید. خب آقا دیدین دیگه، من چون نمیتونم هم حرف بزنم هم بازی کنم، سر همین هد نمیخورد. آقا این از SMG‌هاش. با AK و اسکارم که امتحان کردیم، بریم سراغ حالا M4 و XM8ش که با پارافال هم امتحان میکنیم و اصلا حاجی هلو. حاجی ناموسن نگاه کنید، هد میخوره انمی تو چند ثانیه میندازه. اوف وان حاجی، انگار وودپکره داره وان میشه. اصلا SMG فکر کن وان شه، پشمامه واقعا، یعنی اینجوری که باید بگی پشمام. خب آقا اصلا این که هم M4 هم XM8ش خداست. خب حالا میریم کجا؟ میریم سراغ پارافالش دوستان عزیز و گرامی. آقا این از پارافالش. میخوام با گانه چرت و پرت هم امتحان کنم که دیگه کامل به این سنس ایمان بیارید که این داره چیز رو هد میخوره. خدا دیگه داده. آها بچه اینم بگم، با شاتگان گفتم یا نه، با شاتگان امتحان نمی کنم چون که بچه من شاتگان پلیر نیستم. سر همین این من با شاتگان امتحان کنم این هد نمیخوره. خودتون امتحان کنید، اگه هد خورد که هیچی، احتمال 90% این هد میخوره. اون 10% چی هد نمیخوره که دیگه خب بلد نباشین دیگه. من دقیقا تو اون 10%م هد بلد نیستم. بلدم یعنی خوب هد نمیخوره، میدونی کلا میریده میشه. پارافالش بد نیست حاجی، بذار از دور امتحان کنم. پارافال اومدم از اینجا، پارافالش رو بذار از اینجا امتحان کنم که ببینید. پارافالش از دور حاجی، پارافالش از دور که پارافالش از دور، آره پارافالش نزدیک نباشه. خب حالا با چه گانه چرت و پرتی؟ یکیش همینو میخوام امتحان کنم. حاجی این هد میخوره اصلا. یه دونم که اینو میخوام امتحان کنم. حاجی اینا اصلا هد میخوره. اوف بابا ماش. حاجی ناموسن نگاه کنید، با این گانا داره هد میخوره، نگاه کنید ناموسن. جونه داداش نگاه کن، چقدر من گفتم ناموسن. نگاه اصلا هد انمی رو میندازه. آقا ناموسن بابا، من چقدر میگم ناموسن. آقا این بود از این ویدیو دیگه، همینجا خداحافظی میکنیم و اصلا حاجی سنس رو دیگه نگاه کنید دیگه. میگم آقا اگه تا اینجا ویدیو دیدین دمتون گرم، عشق منید و امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یه ویدیو دیگه پیس اوت.